سلام و درود بر شما. حسین رحیمی هستم، معامله‌گر بازارهای مالی. با شما هستیم با ادامه آموزش دوره تردینگ ویو. خب آخرین چیزی که خدمتون گفتم دو تا تنظیمات آخر چارت ستینگتون بود که یه دونه تردینگش بود و یه دونه ایونتش بود. ببینید ایونت چیه؟ اتفاقهایی که توی بازار مالی میفته و اخبار فاندامنتالی که وجود داره که شما میتونید روی چارت بر خودتون بکشید. سشن رو داره که شما میتونید سشنتون رو روشن بکنید و ایونت رو داره که میتونید نیوزش رو هم اینجا روشن بکنید که اگر من این کار رو بکنم، بذارید من این چقدر بد شد چارت من، زشت شد. اگر ایونت رو روشن بکنم میبینید که این دوتا داره نشون میده که یک ایونتی وجود داره که برای جمعه هست، ایونت مهمی هم هست که اگر من کلیک بکنم نان فارم پیریالز که یکی از مهمترین ریت هایی هستش که وجود داره، یه دونه هم ایمپلویمنت ریت که هستش و بعدش ما ISM و PMI رو داریم. ببینید وقتی داری ترید میکنی اگر حواست نباشه، که اصلا امکان نداره که حواستون نباشه و یه تریدر حتما باید ریت ها و اخبار رو بدونه، چه تو بازار کریپتو چه تو بازار فارکس. خب آلرت ست میکنه، ولی اگر میخواید روی چارتتون نمایش داده بشه زمانش، فردا که جمعه است ساعت 3:30 یک خبر داریم و ساعت 5:30 یک خبر داریم که 5:30 PMI و 3:30 یه میانگین درآمد ساعتی هم داریم که خب اگر من مثلا بخوام سایت خود ایونت ها رو بیارم، فورکس فکتوری رو بیارم، میبینی که دقیقا فورکس فکتوری هم دقیقا توی قسمت کلندرش اومده همین ایونت ها رو برای من آورده که فردایی که جمعه هست که فرایدی، ببینید اینجا ساعت 2:30 اینجا یه مشکلی وجود داره. ببینید ساعتش تنظیم نیست. اینم من باید بیارم روی تهران تا همون ساعتی که تردینگ ویو به من نشون داده درست بشه. ببینید تنظیم نکردن تایم زون ها اینجاست که اذیتتون میکنه که من وقت ویدیو گرفته نشه تهران رو پیدا بکنم. خب چیز دیگه مثبت 3:30 چرا انقدر میچرخم این هاشش و الان باید درست باشه فرایدی و ساعت 4. ببینید باز نیم ساعت اختلاف داره. اینجا گفته ساعت 4 داریم آن ایمپلویمنت رینت رو و اوریج هوریلی میانگین درآمد ساعتی و نام فارم پریال. توی تردینگ ویو ساعت چند گفته بود؟ همینجا بود. توی تردینگ ویو گفته ساعت 3:30. یه اشتباهی این وسط هست، این داره اشتباه میده بهمون. خب اینم بهتون گفتم که ایونت رو بهتون نشون میده. خب اگر تریدر باشه که میره از همون سایت، عرضم به حضورتون که در میاره. اینجا میتونید حالا این قسمت آیدیز رو هم روشن بکنید که احتمالا دیدگاه ها رو بهتون نمایش داده میشه و میتونید ببینید. ما اینجا برمیگردونیم. این آخری که روشن کردم چی بود؟ یک سری نقطه های سبز و قرمز میاد از افراد صاحب نظر که ایده دارن، خب که میگه مثلا فلانی اینها ناکن، مثلا این آقایی که خوشتیپم بود، این آقای خوشتیپ اومده مثلا یه تحلیلی کرده، چقدر هم تحلیلش مثلا قشنگه که گندم زده دیگه. خب اومده گفته اینجا ساپورت قیمت میره بالا، مثلا این اتفاق افتاده. مثلا آخرین ایده‌ای که داشتیم اینا باز هم ببینید حاشیه است، اینا واقعا زیاد چیز قشنگ، چیزی به درد شما نخواهد خورد. یه دونه ساپورت زون اومده مشخص کرده و یک کانال گفته کانال به سمت بالا میشکنه و میبینید که این اتفاق هم نیفتاده و هنوز نیفتاده، تایم داره تا اتفاق بیفته. زیاد ذهن خودتون رو در مورد با اینها هم درگیر نکنید و باز مثلا این بنده خدا که اسم آیدیش هم این بوده تحلیل و ایده سل رو داده. خب اینا یه درصدی هم دارن دیگه. خب حد ضررش هم گفته اون بالا و تا به الان هم بد نبود، یه ذره پوزیشن تو سایت تارگتش نخورده
و اینه دیگه عزیزان. این و هم گفتم که اگه بخواید خاموشش بکنید، میایید توی ایونت ها و این ایده ها رو پاک میکنید. زیاد به دنبال اینجور مسائل نباشید و این میتونه شما رو اذیت بکنه و شما رو از هدفی که دارید دور بکنه. نیوز رو گفتم، ایونت های مختلف رو گفتم، تقریبا چارت ستینگتون چیزی براش نموند که نگفته باشم و توی تنظیمات فکر میکنم پریمیوم هم چیز خاص دیگه‌ای نه، همونه، چیز اضافه ای نداره که اونور نداشته باشه، همون داستان است. حالا من دوتا اینجا تمپلیت معرفی کردم، تمپلیت رحیمی و دارک فکر میکنم تاریکشه، اگر بخوام مثلا چشمم زیاد اذیت نشه میذارم رو حالت دارک، اگر بخوام حالا ویدیویی ضبط بکنم تحلیلی بذارم میذارم رو حالت خود رحیمی که این فرمت هستش. پوزیشن سل من هم داره میره کار خودش رو انجام بده. و بریم سراغ منوی بعدی، فول اسکرین، که خوب میزنید صفحتون کامل میشه و با گزینه‌ای که روی کیبوردتون هست میتونید بک بکنید، چیز خاصی نیست. گزینه بعدی تک پیکچره که شما میتونید هر تحلیلی که دارید و میخواید برای کسی ارسال بکنید از این گزینه استفاده بکنید و ارسال بکنید. میتونید خیلی راحت گزینه دانلود رو بزنید، اینجا براتون میاد و این رو میتونید برای هر کسی که دوست دارید بفرستید. این ایمیج رو روی صفحه های مجازیتون اگر دوست داشتید شیر بکنید یا برای کسی که میخواید چیزی رو نشون بدید بفرستید و الی آخر که از این گزینه میتونید استفاده بکنید. کپی لینک هم اگر بدید میتونه اون بنده خدا بزنه روی لینک و صفحه نمایشتون رو ببینید. توییت ایمیج داره که خب آقای ایلان ماسک اومده و فکر میکنم خیلی وقته که لوگوش رو تغییر داده و ایکس گذاشته که شما میتونید از همینجا توییت بکنید و الی آخر. این گزینه هم گفتیم و گزینه، بریم سراغ این گزینه اسمش چی بود؟ اسمش بود واچ لیستتون. بعضی وقتا ذهن یاری نمیکنه. خب واچ لیست چیه؟ ببینید به عنوان کسی که داره کار میکنه یه سری ارزا رو و یک بازاری رو شما دارید که خب بیشتر روش کار میکنید. خب به عنوان مثال من روی میجرهای بازار فارکس واقعا خب خیلی بیشتر کار میکنم تا اینکه حالا آلت کوین های بازار کریپتو. و به صورت دیفالت وقتی که باز میکنید مثلا اینجا ایندکس آورده براتون، شاخص ها رو آورده که S&P رو آورده که یکی از شاخصهای بازار امریکا هستش که نوسانات شدید داره و بهتون پیشنهاد میکنم که سمتش نرید. حالا میتونه خیلی براتون خطرناک باشه. گپ هایی که میبینید اینجا اتفاق افتاده به خاطر تعطیلی بازارهای سهام و استاکس آمریکا هستش که خب میتونید این S&P رو که به دردتون نمیخوره زبدرش رو بزنید بستشه. نزدک رو داریم باز به دردتون نمیخوره اگر تریدر تازه کاری. ببینید لول داره دیگه. تریدری که 1 سال 2 سال اومده نباید سمت نزدک و داو جونز و S&P بره و واقعا حرکت های اینا وحشتناکه و میتونه حساب شما رو خیلی به خطر بندازه. میاد اینا رو حالا بر اساس اون نیازی که دارید یا اگر شاید کار میکنید میتونید بذارید باشه. شاخص دلار رو داریم که حالا میتونید بذارید باشه، یکی از ایندکس هایی که میتونه روی واچ لیستتون باشه. DXY هستش که خب تحلیل DXY رو هم من به صورت هفتگی تقدیمتون میکنم و با این اکانت هم این کار انجام میدم. DXY هم رو که آخرین تحلیلی که داده بودیم این بود که اصلاح میکنه. تریدینگ رنجش هم مشخص کردیم که الان داره توی این تریدینگ رنج کار خودش رو پیش میبره. شاخص دلار رو پس میتونید داشته باشید. سهام استاکس اپل رو ما داریم که خب ما ایرانی ها نمیتونیم سهام خرید بکنیم، میتونیم سهام رو ترید بکنیم ولی سهام رو خرید نمیتونیم بکنیم به خاطر بحث احراز هویت. تسلا و نتفلیکس و سهام های دیگه داریم که میتونید اینا که کار نمیکنید رو پاک کنید، نیازی نیست. حتی میتونید این قسمت رو که قسمت سشن هست یا رینیمش کنید یا پاک کنید که دیگه شما استاکی ندارید که بخواید اینجا بذارید باشه. حالا ما میذاریم باشه، از اسمش بعدن میم اسمش رو تغییر میدیم عوضش میکنیم. این ایندکس رو میذاریم باشه.
فیوچرز رو داریم که اومده اینجا نفت رو به ما نشون داده. باز شاید خیلی ها نفت رو ترید نکنن. گلد رو داریم، طلا رو داریم، استیل و نقره رو داریم که اگر دوست داشته باشید ترید بکنید میتونید این کار رو انجام بدید. و بازار فارکس رو داریم، بازار کریپتوکارنسی رو داریم. و شما اگر بخواید به واچ لیست خودتون چیزی اضافه بکنید، میایید از این بغل و هر چیزی که دوست دارید رو اینجا سرچ میکنید و اضافه میکنید. مثلا ما چی رو اضافه بکنیم که خدا رو خوش بیاد؟ مثلا ما میتونیم ارز زیادم مهم نیست، فقط میخوایم یک سرچی بکنیم، مثلا ارز ایاس رو، EOS USD T رو که روی صرافی بایننس هست به واچ لیستمون اضافه بکنیم و اگر ببینید میبینید که به کریپتوکارنسی من ایاس اضافه شد و من میتونم ایاس رو دیگه توی واچ لیست خودم داشته باشم. اگه بخوام کم بکنم از این بغل خیلی راحت ضرب در رو میزنم و از واچ لیست من حذف میشه ارزی که وجود داره و اضافه کردن رو همونجوری که خدمتتون گفتم میتونید از اینجا انجام بدید، کم کردن هم همینطور. اگر توی این ویدیو بشه، من الان گوشیم نوتیفایش اومد که یک ربع دیگه ما خبر داریم روی بازار، که حالا اگر شد من یک لحظه در حد 30 ثانیه بهتون نشون میدم که اتفاقی که خبر باعثش میشه چی کار میکنه با بازار که متوجه این قضیه بشید که ایونت ها چقدر میتونه مهم باشه. یادم باشه که رأس ساعت این کار رو انجام بدم. و گفتم چجوری اضافه بکنید. اینجا اگر من بزنم روی این گزینه به من نشون میده که چند درصد از واچ لیست من ایندکسه و میاد بهتون یه ویو خیلی خوب میده. اینجا سمبل هایی که دارم رو به من نشون میده که خب بیشترین سود و ضرر رو اینا رو بهمون نشون میده. داره به من نشون میده که 30% از واچ لیست شما کریپتو هستش، 10% ایندکسه و 30% کالاه که حالا طلا و نقره جزو کالا هستش. فارکس های من 30% و اینجا هم اومده بر اساس اکسچنج اومده دسته بندی کرده که 30%ش FX CM و بیت استمپ بایننس. حالا مثلا همین قضیه رو میتونیم تو اکانت شخصی خودم، البته اکانت شخصی هم باز یک داستانی که داره اینه که به خاطر یه سری مسائل من مجبورم که یه سری ارزها رو توی واچ لیست خودم داشته باشم. ولی اینجا اگر بریم نگاه بکنیم همون چیدمان رو باید بریم توی تنظیماتش بیار دیگه. ایناش که میگه مثلا 67% کریپتو، 26% فارکس، 51%ش مثلا بایننس و الی آخر. میتونه برای هر فردی بر اساس نیازی که داره متفاوت باشه. این هم خدمتون گفتیم زیاد چیز خاصی باز اینجا نداره. من دیگه خیلی دارم ریز میشم روی قضیه و بعدم نیست اینا رو بدونید. کارنسی این USD میتونید اینجا ترتیبش رو بگید. اینجا این اکسپورت لیست داره، اگر بخواید لیستتون رو برای کسی بفرستید واچ لیستتون رو میتونید از اینجا بگیرید که میگه برای اکانت رایگان این امکان وجود نداره. اگر اکانت پریمیوم خریدید میتونید مثلا برای کسی دیگه یا برای اکانت خودتون بفرستید. دیگه شیر لیست رو داره و گزینه خب اینجا هم تنظیماتشه دیگه، بر اساس حالا اکسچنجتون اینجا لیست بشه و الی آخر. زیاد دیگه من تایم نذارم روی این قضیه. یک گزینه‌ای که توی اکانت پریمیوم دوباره داره که توی اکانت رایگان نداره، توی اکانت رایگان احتمالاً یه دونه واچ لیست بیشتر بهتون اجازه نده که بسازید، ولی توی اکانت پریمیوم میتونید واچ لیست های زیادی بسازید که خب این خیلی باز قابلیت خوبیه و خیلی قابلیت مفیدی میتونه باشه. که اگر من بخوام مثلا واچ لیستامون رو بهتون نشون بدم، ببینید ما یه دونه آکو سیگنال اسپات داریم که مربوط به صرافی بایننس و اومدیم 249 تا ارز رو که برای بایننس هستش لیست کردیم. یه دونه اکو ترید داریم که 13 تا ارزه که 13 تا ارزی که خب توی اکو داریم کار میکنیم باش. یه دونه رحیمی سیگناله که 69 تا ارز توش هست و الی آخر. و شما میتونید بر اساس نیازتون واچ لیست های مختلفی بسازید و
خب این خیلی میتونه خوب باشه دیگه. و اگر من مثلا اینو بیارم نگاه بکنید واچ لیست من عوض شد. اگر بخوام مثلا پینگ لیست رو بیارم، اونایی که اومدیم یه رنگ صورتی بهش دادیم میاد فقط صورتی رو نشون میده. این قابلیت هایی هستش که روی اکانت پریمیوم هست ولی روی اکانت رایگان نیست. من همزمان دارم جفتش رو بهتون میگم که اگر مفید باشه براتون بدونید که اگر بخوام اینجا مثلا رنگ بدم به این ارزم نمیذاره. ببینید میگه اکانت رایگان، قبلا میذاشت، ببینید 3 سال پیش 2 سال پیش میذاشت، رفته رفته همه قابلیت هاش رو داره پولی میکنه ولی با این حال اکانت رایگانش هم کارتون رو راه میندازه. واچ لیست رو گفتم اگر بخواید یک واچ لیستی بسازید بریم روی اکانت پریمیوم. خیلی راحت شما میاد اینجا کریت نیو لیست رو میزنید، اسم انتخاب میکنید و هر چیزی که دوست دارید بهش اضافه میکنید. زیاد کار خاصی نیست. و اینجا هم گفتم بهتون که اگر بخواید کپیش بکنید، رینیمش کنید، کلیرش بکنید، پاک بکنید، اد سشن بزنید. سشن چیه؟ توی اکانت رایگان هم داشتیم دیگه، سیزن هم بهش میگن، سشن هم بهش میگن، قسمت های مختلف دیگه. اگر شما بخواید سیزن بهش اضافه بکنید، مثلا میخواید یه قسمتی از یه قسمتی جدا بکنید، مثلا این فارکس ها رو بیارید بالا، این پایینتون بشه فارکس، اون بالاتون بشه کریپتو، میاد از اینجا اد سیزن. ببینید یه دونه به من سیزن 1 داد که میتونم اسم بذارم، مثلا اسمشو بذارم ارزهای مثلا شیت کوین، هر چیزی که دوست دارید میتونید اسمش رو بذارید. و شیت کوین هام رو من میتونم این پایین بچینم که البته من مخالف سرسخت شیت کوین ها هستم. خب این هم بهتون گفتم که به چه صورت هست. و اینجا میتونید گزینه های روشن بکنید برای خودتون که last price و آخرین قیمت رو بهتون نشون بده. و من اگر این رو خاموش بکنم دیگه توی واچ لیستم این بالا چیزی به نام last وجود نداره. بذارید روشنش بکنم، الان اومد. ببینید لست من اینه، آخرین قیمت. من مرتب سازیشم بر اساس لست گذاشتم که اومد. از اینجا میتونید لست پرایس چنج یا مقدار تغییرات، درصد تغییرات رو توی واچ لیستتون روشن یا خاموش بکنید. والیوم یعنی حجم. البته حجم به دردتون نمیخوره. الان من حجم رو روشن بکنم که مثلا دارم میگم حجم مثلا یورو انقدر هستش، به چه درد من میخوره برای امروز. تازه عددی هم هستش که مربوط به یک بروکره و اونقدر دیتای مناسبی نیست. یا مثلا برای بیت کوین حجمش $24,000 هستش. من اگر بخوام حجم بیت کوین رو ببینم میرم تو سایت های خیلی بهتر این کار رو انجام میدم، مثل گلاسنود، مثل کریپتو کوان، مثل سنتیمنت، مثل کوین مارکت کپ که ویدیوشو ضبط کردم. همین الان که دارم این ویدیو رو رکورد میکنم همه اینا ضبط شده. خب اونجا میرم میبینم. توی تریدینگ ویو جای دیدن حجم نیستش. و میتونید اینا رو عرضم به حضورتون تیک بزنید. گزینه لوگو داره که میتونید حالا لوگوها رو خاموش بکنید. میبینید دیگه به من لوگو نشونه میده. و میتونید این گزینه ببینم چیه، آها دیزاینش رو، جفت ارزش رو داره نشون میده که آقا جدا نشون بدم یا نه سر هم بهتون ارزا رو نشون بدم. که باز دارید میبینید به چه صورت هست. تنظیمات واچ لیست و هر چیزی که مربوط به واچ لیست بود رو خدمتتون گفتیم. من یه ذره مکس میکنم ببینم چیزی در مورد واچ لیست میتونم بهتون بگم یا نه که براتون مفید باشه. اگه بخوام یه چیزی خدمتتون بگم در مورد با واچ لیست، ببینید واقعا دارم میگم این شاید مربوط بشه این صحبت به چند سال آینده معامله گریتون. یک تریدر بیشتر از 4 تا یا 5 تا ارز نیاز نیست روی چارتش باشه. من اگر بخوام توی بازار فارکس کار بکنم روی 1 یا 2 تا ارز کار میکنم، مثلا پوند، که حالا اگر دارم روی پوند کار میکنم دوست دارم یه نگاهی هم به شاخص دلار داشته باشم. چرا؟ چون کوریلیشن دارن، به همدیگه وابستن. این میشه 2 تا ارز. یا نهایتا میخوام مثلا یورو رو هم نگاه کنم با طلا، بسته. و من خدا نیستم که بیام 50 تا ارز رو بررسی بکنم. اگر میبینید که واچ لیست من خب خیلی بزرگ هستش، به خاطر شغلی هستش که دارم، وگرنه نیازی نیست که
ارزم به حضورتون که واچ لیستتون رو شلوغ بکنید. این باعث میشه که تمرکز شما بیاد پایین و جا بمونید از بازار و نتونید فعالیت خودتون رو انجام بدید. واچ لیست رو که گفتیم این پایینش هم یه سری اطلاعات داده بهتون که اجازه بدید مثلا در مورد با ارز ایاس گفته صرافیش بایننس، توی قسمت اسپات هستش و کریپتوکارنسی، قیمت مارکت رو گفته، اوپن مارکت رو گفته، میزان تغییراتش از ابتدای روز رو گفته و تمام نکاتی که وجود داره. حجمش رو گفته که 8.2 میلیون احتمالاً تعدادشه. ایاس حجم خورده، اوریج میانگین 30 روزه حجمش بوده انقدر، پس الان از میانگین کمتر حجم خورده و اینجا پرفورمنس یک ساله و یک ماهه، یک هفته 6 ماهه داره و اینجا تکنیکالشه که خب بر اساس المان هایی که داره میگه که الان بیشتر روی فروش هستن تا روی بای یا استرونگ بای یا استرونگ سل یا نچرال. اینها هم به درد حالا چیز نمیخوره، به درد من معامله‌گر نمیخوره که من تریدر بیام و بر اساس اینا ترید میکنم. باز هم میگم من توی فضای مجازی متاسفانه میبینم پست ها و ویدیوهای خیلی جذابی ضبط میشه که میان میگن که با دیدن اینا ترید بکن. آخه کی میتونه با دیدن مثلا یک اوسیلاتور یا سامری یا مووینگ اوریج بیا ترید بکنه یا فایر اند گرید ترید بکنه؟ اینا بد نیست حالا بدونید، ولی به درد نمیخوره. به درد اگر دنبال اینا باشید هیچ موقع به سوددهی نمیرسید، خیالتون رو راحت بکنم. ولی خب اینجا داره نشون میده که مثلا چه میدونم مووینگ اوریج ها دارن به ما اینجا سیگنال فروش میدن و سیگنال فروش قوی رو هم برای تایم فریم یک روزه ایاس میده. تایم فریم 4 ساعتش میتونه مثلا بای باشه و تایم فریم یک ساعتش میتونه استرونگ بای باشه و در هر تایم فریم یک دیتایی رو بهتون بده. پس اگر به دنبال خرد هستید، پیشنهاد تجربی من هستش که دنبال این گزینه ها نباشید. من اینا رو هم خدمتون گفتم و باز اینجا هم چیز خاصی نداره که حالا میتونید چیدمان تکنیکال رو اینجا تغییر بدید و اینجا میتونید یک چیزی برای خودتون بنویسید، نوتی اضافه بکنید، چیز خاصی نداره. و اینجا هم میتونید یه سری چیزا بید و اسک رو روشن بکنید. قیمت خرید و فروش هستش بید و اسک که خب خیلی میتونه مفید باشه. پرایس رنج رو میتونید روشن بکنید و الی آخر پروفیت رو میتونید خاموش بکنید و هر چیزی که نیاز دارید. خب اینا من خدمتون گفتم واچ لیستو و حدودا 3 دقیقه دیگه هم خبر میاد روی پوند که من معامله خودم رو ریسک فری کردم. معامله دلیلش هم اینه که به خاطر اینکه خبره، یعنی حد ضرر گذاشتم روی نقطه ورود، حتی اگر خبر بیاد بالا هم من بدون ضرر خارج میشم. خب این باشه اینجا و بریم سراغ المان دیگه ای که آلرت هم که خب در موردش صحبت کردیم دیگه، که شما میتونید تا فکر میکنم 5 تا آلرت روی اکانت رایگان درست بکنید برای خودتون روی ارزهای مختلف، روی چارت های مختلف. ببینید به طور مثال من میخوام بیت کوین وقتی که رسید به یک قیمت جذابی بخرم، به طور مثال میگم. خب من مثلا میخوام هر موقع بیت کوین رسید به یک محدوده خوب یه دیدگاه خرید داشته باشم، میخوام اینجا اومد بخرم. خب اگر بخوام این کار بکنم اوردر میذارم، ولی خب اگر بخوام بفهمم یه دونه آلرت ست میکنم و میگم که هر موقع بیت کوین رسید به اینجا بیا به من یه دونه آلرت بده که کاری نداره، من ست کردم. همین الان ببینید یه اکتیو هم هست، من الان میتونم این رو استاپش بکنم، یعنی از حالت اکتیو در بیاد و میتونم دوباره اکتیوش بکنم و به محض اینکه بیت کوین به این قیمت برسه به من نوتیفای نشون میده. و آلرت ست کردم که خدمتتون گفتم از این گزینه هم میتونید پاکش بکنید آلرتاتون رو. و یک قسمت دیتا ویندو داره که دیتا ویندو یه سری اطلاعات کلی هست که اوپن، های، لو، کلوز
مقدار تغییرات last day change و چیزای دیگر رو بهتون نشون بده که حجم هم داره بهتون نشون میده. دیتا ویندو رو ما در متا تریدر و پلتفرم های دیگه هم داریم که داره نشون میده. یه آلرتی اومد که احتمالاً آلرت خبره دیگه، خبرم اومد و ببینید چه تأثیری گذاشت. یعنی ایونت ها و خبرها انقدر مهمن که نوسانات بازار شدید میشن و خدای نکرده میتونن باعث ضررهای جبران ناپذیر بشن، به علت اینکه خبر میتونه اسپرد و بیدو اسک رو واید بکنه و حد ضرر شما کار نکنه یا تارگت شما کار نکنه. خب خبری که اومد اونقدر تأثیری نداشت، یعنی اونقدر نتونست کار خاصی بکنه و میتونستیم توقع حرکت شدیدتری رو داشته باشیم. دلیلش هم اینه که احتمالاً عددی که اعلام شد که هیچ ربطی هم به ویدیو ما نداره نزدیک بوده و بله ببینید عددی که اعلام شد عدد زیاد عجیب غریبی نبود و 207 بود شده 208 دیگه و چیز خاصی نبود، به خاطر این ما تغییرات خاصی رو نداشتیم. 26 دقیقه است، یه چند دقیقه فرصت داریم که در مورد با منوهای دیگه هم صحبت بکنیم. ببینید اینجا اومده یه سری واچ لیست بهتون داده توی این منو که خب از سهام های داغ روز رونمایی کرده. مثلا اینجا گفته که بر اساس حجم ما اینا رو داریم که حجمای خیلی خوبی داره، مثلا تسلا حجم خوبی داره، مثلا انویدیا مثلا حجم خوبی داره، اپل حجم خوبی داره، مثلا یه سری چیزا رو اومده اینجا پیشنهاد داده. اینجا اومده مثلا بر اساس یک کاتگوری و دسته‌بندی دیگه این کار کرده و اینجا هم همینطور که خب ارزهای تقریبا میشه گفتش که هات لیست دیگه، خودش اومده اسمشو گفته که هات لیست. حالا شما میتونید اینجا مثلا هات لیستای چه میدونم ببینیم چیزی داره به درد ما بخوره که مثلا ما یه هات لیست، بازم اینو ببینید حالت چیز داره، حالت بازارگردانی داره و مثلا هات لیست های اسپانیا داره، بازار اسپانیا رو داره، هات لیست دبی رو داره و خب اونقدری باز به درد من تریدر نمیخوره. مثلا بدونم توی ایتالیا مثلا یا توی ایندیا مثلا چه ارزی الان گرمه یا ترنده یا هر چیز دیگه. من کار خودم رو میکنم، من یک پوندی انتخاب کردم یا یک یورویی انتخاب کردم یا اگر کسی توی کریپتوکارنسی کار میکنه یک ارزی رو انتخاب میکنه و تمام دیگه، کاری به اینجور چیزا نداره که بیاد بگرده ببینه چه لیستی الان بیشتر ترنده، چه ارزی الان بیشتر داره حجم میخوره، چه ارزی امروز مثلا توی هات لیست هست و الی آخر. که اینجا اومدیم هات لیست رو هم خدمتتون گفتیم. مای آیدیا اگر شما نظری داشته باشید و بخواید برای خودتون یک پستی بذارید میتونید بیاید اینجا یک تکسی بنویسید و یک عکسی انتخاب بکنید، یک تایتلی انتخاب بکنید، مثلا دیدگاهی که مثلا روی بیت کوین دارید رو بنویسید. من میتونم مثلا هر روز صبح این کارو که تحلیل بیت کوین رو دارم مثلا بذارم این کارو بکنم، ولی خب به خاطر اینکه بحث سوشال مدیا صفحه مجازی هست زیاد رغبتی به این کار ندارم. شما ایدهاتون رو میتونید اینجا انجام بدید و اگر آدم و پروفایلتون خیلی خوب و شناخته شده بشه آدم‌های خوبی دنبالتون میکنند و فالوور جذب میکنید و میتونید از اون فالوورها کسب درآمد هم داشته باشید. اجازه بدید که قسمت‌های بعدی رو در ویدیوهای بعدی و روزهای آینده در خدمتتون باشیم. امیدوارم که تا به اینجا یک شناخت خوبی از سایت تریدینگ ویو داشته باشید. من سعی میکنم کامل المان‌هایی که سمت چپ و پایین هست رو هم تقدیم حضورتون بکنم.